تو این ویدیو بچه‌ها قراره در مورد هوریزونتال بار چارت ها، استکت بار چارت ها و ساید بای ساید بار چارت صحبت کنیم. یکی از مواردی که ما خیلی بهش نیاز داریم اینه که کاربر بدون مقایسه‌ای داشته باشه بین فروش‌های ماها. حالا اگر به این فروش‌ها بود اضافه بشه که میریم سمت استکت بار چارت ها یا ساید بای ساید ها که بتونیم بود بیشتری رو توش لحاظ کنیم و بیاریم و کاربر بتونه یه ذره عمیق‌تر تحلیل بکنه اون روند یا اون فروشش رو توی ماهای مختلف. نکته ای که مهمه بچه‌ها، سعی کنید اگر باز هم دسته های ریزتری دارید برای نمایش، مثلا میخواید از ساب کتگوری توی ماهای فروشش تو ماهای مختلف رو ببینید، سمت استکت بار چارت یا ساید بای ساید بار نرید، چون دیدش یک مقدار، فهمش یک مقدار میاد پایین برای کاربر. بریم با همدیگه این موارد رو روی تابلو تست کنیم و با همدیگه ببینیم. بخش اول من میام چیکار میکنم بچه؟ من میام اینجا و از خود اوردر دیت استفاده میکنم، میرم توی ماه، میخوام فروش رو داشته باشم دیگه، درسته؟ حالا چه ماه پیوسته باشه چه ماه گسسته فرقی نمیکنه. سیلزم رو هم روی روز قرار میدم، یک روند فروش رو به من میده که ما میتونیم یک ترند رو ببینیم. اما من نیاز دارم که اینو به صورت بار چارت بدم. میام اینجا حالت مقایسه هوریزونتال بار چارت رو بهش میدم و شما دارید به راحتی این موضوع رو میبینید. تفکیک فروش توی ماها و سالهای مختلف که کامل داره بهتون نمایش میده. من هم یک سورتی انجام بدم و حالا سورتم میتونم بر اساس ماه باشه، بر اساس میزان فروش باشه. این کاملا دیگه دست شماست، فرقی نمیکنه. اگه سورتش هم نخواستید بکنید باز هم مشکلی نداره. اما نگاه کنید حالت مقایسه رو به من میده، ولی اگه من بیام اینجا اینتایر ویوشم بکنم و خب سوپشم بکنم، یه چنین نمایی رو به من نشون میده که من قابلیت مقایسه دارم. حالا اگر عدد رو هم روی هر ستون بدیم که خیلی بسیار عالیه که شما اینجا راحت میتونید این موضوع رو ببینید. از تب آنالیتیک هم میام یک بخش لاین خود اصلی رو قرار میدم، بر اساس میزان یک لاین ثابتی قرار میدم یا اون تارگت، اون ولیو تارگت رو من قرار میدم مثلا روی 30,000 تا برای من تارگت کن، درسته؟ که اینجا قشنگ قابل مقایسه و اندازه گیریه و اینکه چقدر انحراف داره نسبت به اون خط لاینی که من روی لاینی که روی ویژوالم قرار دادم و میتونم ببینم کدومش بالاتر و کدومش پایینتر. نکته‌ای که وجود داره، حالا اگه ویدیو بخش خود آنالیتیک رو ندیدید حتما لینکش بالا براتون هست، میتونید کلیک کنید و ببینید که خب از تو بخش آنالیتیک شما کانستنت لاین ها رو شما میتونید استفاده بکنید و بتونید یه تارگتی رو قرار بدید که به صورت ثابت بشه. اگر من بخوام بیام به این بود اضافه کنم چی؟ میخوام بیام بود اضافه کنم توی موضوع این که بتونم کتگوری های مختلف رو توش ببینم. نگاه کنید من میام اینجا کتگوری رو تو رنگ بدم، یک مقداری از اون سنسی که میتونیم داشته باشیم از داشبوردمون و ویژوالمون سخت میشه. خب من اینجا چون حالتیه که خب ماه رو اینجا نگاه کنید، من بیام اینجا از ماهی که به صورت گسسته وجود داره و به صورت تجمیعی استفاده میکنم.
خب یک مقدار درکش راحت تره، من میتونم اینو خیلی راحت تر درکش کنم، هر عددی هست و اینجا از راهنمای رنگی همون لجند رنگی کاملا ما میتونیم استفاده بکنیم. درسته؟ خب من حالا لاینم میرم اینجا برش میدارم چون نیازی به لاین دیگه ندارم، فقط صرف این بود که توی هوریزونتال بار چارت ها بهتون نشون بدیم که یک لاین قرار بدید که بتونید کاملا مقایسه کنید که چقدر انحراف داره اون فروش ماهتون. خب به تفکیک داره نمایش میده. اگر من بیام اینو ساب کاتگوری کنم چه اتفاقی میفته؟ باز هم درکش برای من سخت میشه. پس پرهیز کنید از میزان فیلد هایی که ممبرهای بالایی دارن که زیاد چندان کارایی ندارن. خب همینجا رو نگاه کنید، من دوباره میام اینجا از شومی میام سایت بای سایت رو استفاده میکنم. اینجا هر فرنیچر اومده جداگونه توی ماه‌های مختلف داره فروشش رو نمایش میده، خود کاتگوری فروشش رو داره نمایش میده و تکنولوژی هم داره نمایش میده. مقایسه‌ای که وجود داره، حالا اگر من این ماه رو بندازم بیرون نگاه کن، عوض اینکه خب به صورت جداگونه داره نمایش میده، اینجا من بیام چیکار کنم؟ مثلا از ریژن، بعد ریژن استفاده کنم و اینو اینتایر ویوش کنم. اینجا اوضاع یک کمی بهتر میشه. چرا؟ چون من الان دارم چندین بعد رو میارم و واسه تحلیل. باز هم شاید از نظر عددی عدد بالایی باشه و شما دارید نگاه میکنید ببینید شاید از نظر دیداری باز هم بره توی داشبورد مشکل ساز بشه، ولی تو خود ویژوال این یک مقداری حالت بهتری داره و شما میتونید بعدهای بیشتری رو درگیر کنید برای نمایش. خب اگه من اینو بردارم توی دیتیل قرار بدم چی؟ حالا نگاه کنید داستانی که وجود داره هر کدوم از اینها رو میاره توی دیتیل نمایش میده. درست شد؟ پس ما برای مقایسه یک مقداری و ایجاد بعدهای مختلف، مثلا برای مثال میزان فروش من در ماها یا میزان فروش ریژن های مختلف در ماها رو ما میتونم اینجا کاملا ببینم. نکته که شاید خیلی کارآمد باشه بتونه بهتون کمک کنه، ولی کلا بارها برای مقایست چون از نظر دیداری کاربر شما میتونه خیلی راحت تر اون فروش های بالا و پایین یا حالت مقایسه بین ماها رو میتونه روی بارچارت به راحتی ببینه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.